سریع‌ترین تکنیک قانون جذب چیه؟ سوال مهم اکثرتون، بیشتر کسایی که حتی جدیدن با کانال من آشنا میشن، اینه که یه تکنیک بگو که از همه سریعتر کار بکنه. و من اکثرا جوابم اینه، چه می نویسم چه نه، ولی تو سرم همیشه این میچرخه که من اینجا بهتون جادو جنبل هیچ وقت یاد ندادم و هر چیزی که بهتون گفتم همیشه توش یک بخش علمی میذارم که اثباتش بکنم براتون، که متوجه بشید چرا چیزی که میگم براتون کار میکنه. ولی بیاین توی این ویدیو میخوام بهتون سریعترین چیزی که میتونه در کوتاهترین زمان یک کمک بزرگ و مؤثر داشته باشه میخوام بهتون یاد بدم. میخوام بهتون این تکنیک رو آموزش بدم، دلیلش رو بهتون بگم و اگر که از من بپرسید یه تکنیک بگو، یه چیزی رو مثال بزن که هم تو ذهنم بمونه هم برام به بهترین نحو ممکن کار بکنه چی هست، میگم این ویدیو رو ببین. چون که این ویدیو میتونه کلاً کانسپت و تفکری که نسبت به قانون جذب دارید و اینکه چرا این چیزا کار میکنه رو عوض بکنید. پس ویدیو رو با یه سوال شروع میکنم. اگر دوست داشتید بعد از اینکه من سوال رو پرسیدم ویدیو رو قطع بکنید. حالا اگه لایو میبینید که نمیتونید قطع بکنید، ولی اگر دارید به شکل ویدیو میبینید پاز بکنید، تو کامنت ها جواب سوال رو بنویسید، بعداً برگردید و ادامه ویدیو رو ببینید. چرا؟ چون این به شما کمک میکنه که مشکلتون رو پیدا بکنید. پس تا حالا به این فکر کردین که چرا بعضی از خواسته ها با اینکه هر روز بهشون فکر میکنید، جمله تأکیدی میگید، تصویر سازی میکنید، حس خوب نسبت بهشون دارید، ولی بازم نمیاد؟ پاز بکنید ویدیو رو به این سوال جواب بدید و بعد برگردید. حالا که جوابتون رو نوشتید ویدیو رو ادامه میدم. ببینید مشکل این نیست که قانون جذب کار نمیکنه. قانون جذب بلا فاصله بعد از اینکه شما یک تضادی رو توی زندگیتون میبینید کار میکنه. همون لحظه اون چیزی رو که میخواین در خط تجربه این دنیای شما قرار میگیره، در همون لحظه. ولی اینجا رو خوب گوش بدید چه اتفاقی میفته. مشکل این نیست که قانون جذب کار نمیکنه. مشکل اینه که قانون جذب از جایی کار میکنه که تو اصلا حواست بهش نیست. یعنی چی؟ تو داری روی خواستن یه چیزی کار میکنی، ولی قانون جذب داره روی آینده‌ای که ناخودآگاهت از قبل ساخته واکنش نشون میده. و اگر این آینده خراب باشه هیچ تکنیکی در حال جواب نمیده. پس اینجا میخوام یکی از مهمترین موارد و مسائل رو نسبت به قانون جذب بهتون بگم که این ویدیو رو متوجه بشید و اگر متوجهش بشید میفهمید چرا براتون تا الان کار نکرده. یعنی چی؟ یعنی قانون جذب فقط به افکار تو پاسخ نمیده، به پیشفرض ذهن تو از آینده پاسخ میده. یعنی چی؟ یعنی اگر در اعماق ذهن تو این باور پنهان باشه، در اعماق ذهنت این باور پنهان باشه که آخرش نمیشه، یا اینکه خیلی طول میکشه تا بشه، یا اینکه حتما یه مسیر سختیه، یا اینکه فلان چیز به من نمیرسه، یا اینکه فلان مانع سر راهم هست. اگر این باور پنهانتون باشه، حتی اگر آگاهانه بگید که من ثروت رو جذب میکنم، قانون جذب به اون آینده ذخیره شده پاسخ میده، نه به جمله شما. پس مشکل کجاست؟ مشکل اینه که تو آینده رو بدون اینکه بفهمی برای خودت تعریفش کردی. یه کانسپت خیلی جالبی داریم توی این بحث، بهش میگن قانون جذب و خط زمان. یعنی چی؟ یعنی قانون جذب یک قانون خطی نیست. یعنی اینطور کار نمیکنه که فکرت بشه احساست و بعد جذبش بکنی. تا الان که میگفتیم بهش فکر کن، احساس خوب داشته باش، جذب میکنی. پس الان چی شد؟ اینجا رو خوب گوش بدید. گفتم اینجوری کار نمیکنه که بگید فکرت، احساست و بعد جذب. پس چطوری کار میکنه؟ واقعیت الانت بهت تصمیم‌های ناخودآگاهت رو میدن.
تصمیم‌های ناخودآگاهت باعث میشه ارتعاشت تنظیم بشه و همین برات آینده مورد انتظارت رو میاره. پس یعنی چی؟ یعنی ذهن تو همیشه از آینده فرمان میگیره، نه از حال. یعنی چی؟ یعنی اگر آینده‌ای که در ناخودآگاه تو ثبت شده دور باشه، مبهم باشه، پر از تأخیر باشه، همراه با اضطراب باشه، اون وقت ارتعاش تو به صورت نامرئی روی نرسیدن تنظیم میشه و اینجاست که قانون جذب علیه تو کار میکنه. اینجاست که میگی من یه چیزی رو چندین سال میخوام ولی نمیشه. من یه چیزی رو براش خیلی تلاش میکنم ولی نمیشه. پس اینجاست که قانون جذب علیه تو کار میکنه، در حالی که فکر میکنی داری درست انجامش میدی، همه کار رو داری درست اونجا که گفته شده انجام میدی. حالا مشکل اصلی تکنیک‌های قانون جذب چیه؟ اینه که بیشتر تکنیک‌ها روی این تمرکز دارن که بیا تصویرسازی بکن، جمله تأکیدی بگو، حس خوب داشته باش. ولی نمیگم اینا بده ها. من خودم بارها و بارها اینها رو بهتون یاد دادم. اینها از اصولاً باید باشن، ولی اینجوریه که پله اول، پله دوم، پله سوم، بعد پله چهارم، پنجم، ششم نیست و بعد از پله هفتم شروع میشه. کسی که رو پله سومه چطوری بپره رو پله هفتم؟ نیاین توی کامنت ها بنویسید ای تو که میگفتی تصویرسازی کن پس الان چی؟ خب گوش بدید. این کانسپت رو متوجه بشید که چطوری من از پله سوم بپرم رو پله هفتم وقتی که وسط خالیه. و اینجا میخوام اینو بهتون یاد بدم. نمیخوام بگم بقیه چیزا بده. اینجاست که میخوام بهتون بگم مشکل اصلی تکنیک های معروف قانون جذب اینه که روی تکنیک هایی بیشتر تمرکز میشه، مثل تصویرسازی، مثل جملات تأکیدی، مثل باور مثبت، ولی هیچ کدومش به این سوال جواب نمیده که ذهن تو فکر میکنه این خواسته در چه زمانی و با چه مسیر قرار اتفاق بیفته. اگر پاسخ ذهن تو این باشه که نمیدونم، شاید یک روزی، قانون جذب میگه باشه همون یه روزی برات میارمش، تو تجربه این دنیات میارمش، ولی یه روزی تو تجربه این دنیات میارمش ولی نمیدونم کی. تو تجربه این دنیات میارمش، شاید بیارمش. متوجه میشید؟ و وقتی که به اینجا میرسه که جواب ذهن تو میشه شاید، نمیدونم، یه روزی، قانون جذبم میگه خب منم همینجوری باهات رفتار میکنم و معمولاً اون اتفاقی که میخواین توی زندگیتون نمیافته. پس یه تکنیک بگو که از همه بهتر عمل بکنه، سریع‌ترین راه برای اینکه به خواستم برسم چیه؟ کدومه؟ یه کانسپتی هست، یک مسئله‌ای هست که بهش میگیم پاکسازی خط زمان. پاکسازی خط زمان خواسته. حالا این خواستم بهش اضافه بکنیم. این تکنیک برای اولین بار میاد مستقیما روی آینده ذهنی کار میکنه، نه روی فکر، نه روی احساس. یعنی قبل از اینکه خواسته جذب بشه، مسیر جذب رو میاد پاکسازی میکنه. این تکنیک دقیقاً چه کاری انجام میده؟ آینده‌ای که ناخودآگاهت از قبل برات ساخته رو پاک میکنه، تأخیر ذهنی رو حذف میکنه، مقاومت پنهان اگر داشته باشی خنثی میکنه. پس خط زمان رسیدن به خواسته رو کوتاه‌تر میکنه و اون رو برات قابل دسترس تر میکنه. پس به زبان ساده قانون جذب میگه دلیلی نداره اون چیزی که میخوای رو عقب بندازی. اگر که استر هیکس رو گوش داده باشید، بعضیاتون به احتمال زیاد گوش دادید یا خوندید، چی میگه؟ اون حرفی که از ورتکس میزنه یه حرف خیلی قشنگیه که حالا به زبان فارسی خیلی قابل ترجمه نیست ولی معنا و مفهوم قشنگی داره. میگه بلافاصله شما بعد از اینکه یک تضادی رو تو این دنیا ایجاد میکنید، کانترست ایجاد میکنید، اون چیزی که میخواین در دسترس شما قرار میگیره. برای اینکه بهش برسی شما فقط نیاز داری که فرکانست و ارتعاشت رو جوری تنظیم بکنی که بتونی توی این دنیا تو واقعیت الانت تجربهش بکنی. این همون کانسپت ورتکسیه که ازش حرف میزنه. پس چرا گاهی تجربهش نمی کنیم؟ چه اتفاقی میافته؟ چون هم فرکانس باش نیستیم. چرا هم فرکانس نیستیم؟ چون اکثر اوقات، 90% اوقات، اگر برید بگردید، با توجه به اینکه من چندین سال توی این هیته دارم فعالیت میکنم،
خوندم، کلاس‌های مختلف رفتم، آدم‌های مختلف رو گوش دادم، به چند صد نفر مشاوره دادم. یکی از بزرگترین دلایل اینه که ذهن تو تهش باور نداره که فلان اتفاق میفته، یا باور داره و فکر میکنه که باید یه سری مراحل طی بشه که اون اتفاق بیفته. پس برای همینه که بهتون میگم این تکنیک خیلی میتونه براتون کارساز باشه. اگر از من بپرسید که کدوم تکنیکه که بهترین جواب رو به من میده، میگم همین. اولین کاری که باید براش انجام بدین چیه؟ ورود به حالت بی زمانیه. بهترین و ایدئال ترین تایم چه تایمی هست؟ شبها قبل از اینکه به خواب برید، صبحها بعد از اینکه بیدار میشید. یه 6-7 دقیقه این کار رو انجام بدید. اولین کار چیه؟ ورود به حالت بی زمانی. چشماتون رو ببندید بدون اینکه به خواستتون فکر بکنید. این جمله رو آروم توی ذهنتون تکرار بکنید. هیچ آینده‌ای هنوز قطعی نیست. این جمله به شما چی میگه؟ این جمله به شما یاد میده که اون چیزی که در پس ذهن من هست هک شده، چون که تجربهش کردم چند بار و ذهنم به صورت اتوپایلوت اون رو به عنوان نتیجه برداشت قطعی نیست. شاید 1-2 روز اول بگید و به دردتون نخوره، ولی بهتون قول میدم از 1 هفته به بعد وقتی میگید هیچ آینده قطعی نیست، حالتون یک کمکی بهتر میشه. چند روز بعدش احساس میکنید که وای یه ذره سبکترم. بعد باورش میکنید. پس اون همه چرت و پرتی که توی ذهنم بود به خاطر تجربه‌های قبلی، چون ذهن من نمیتونه مسیری که من هنوز نرفتم و به وجود نیامده رو پیش بینی کنه، پس میاد از تجربه‌های قبلی من دست میکنه توی کیسش و یه دونه از اون تجربه ها رو در میاره و به عنوان تجربه آینده در اختیارم میذاره. پس وقتی که من دائما قبل از اینکه به خواب برم و وقتی که از خواب بیدار میشم بلافاصله، وقتی که تو اون عالم بالام با خودم تکرار میکنم که ببین هیچ آینده قطعی نیست، دارم یک لطف خیلی بزرگی در حق خودم میکنم. این کار اجازه میده ذهنتون یک کمکی خالی بشه، نه امیدوارتون میکنه. ببینید من هیچ وقت رویا فروشی نکردم، هیچ وقت. بهتون گفتم فلان چیزو گوش بدید به احتمال خیلی زیاد فلان اتفاق میفته. چرا؟ چون روی برای مثال محصولی که تولید میکنم، چون 0 تا 100 رو خودم تولید میکنم، 100% باور دارم و چون میدونم چه اتفاقی براتون میفته با گوش دادن بهش، بهتون میگم آره اکثر کسایی که فلان چیز رو از من تهیه کردن تا 99% جواب گرفتن. رویا نفروختم، من میدونم دارم چی کار میکنم. مثل کسی که عسل فروشه و یه عسل خوب داره، میدونه داره چه محصولی به شما میفروشه. این کار نه امیدوارتون میکنه نه نگرانتون میکنه، فقط خنثاتون میکنه و ما اکثر موارد به خنثی شدن نیاز داریم. تو نه نیاز داری که من بیام به آینده امیدوارت بکنم، نه نیاز داری که من بهت دلهوره و استرس بدم. تو نیاز داری من خنثات بکنم و به محض اینکه خنثی بشی نفس میکشی، ذهنت باز میشه، از اون همه ترس و واهمه و نگرانی کمکی دور میشی و تازه میتونی ببینی که چه خبره. مثل یک آدمی که توی یک رابطه عاطفی بده، تا زمانی که توی اون سم هست فکر میکنه بهترین چیزه. به محض اینکه کات میکنه تازه میبینه که وای چی بوده اون رابطه. اینجا همون اتفاق میفته. این خنثاتون میکنه. پس این حالت میشه نقطه ورود به لایه فرمان قانون جذب. این مرحله اوله. دیگه فکر کنم بازم توضیح دادم، چون که همیشه میایین زیر ویدیوها مینویسید که بیشتر توضیح بده، مثال بزن، برای همینه که دارم اینقدر توضیح میدم. راستش مرحله دوم چیه؟ دیدن مسیر ناخودآگاه. یعنی الان بدون تلاش احساس بکنید اگر قرار بود به خواستتون برسید، ذهنت چه حسی از مسیر رسیدن داره. ببینید نگفتم چه حسی داری وقتی میرسی یا چه حسی داره وقتی توی اون جایگاه هستی. گفتم ذهن تو چه حسی از مسیر رسیدن داره. حالا اینجا نه سوال میپرسی نه تصویر میسازی، فقط حست رو از مسیر رسیدن به اون هدف درک میکنی. معمولا چه اتفاقی میفته؟ معمولا یا سنگینی بالا میاد،
یا اینکه خیلی طولانیه بالا میاد حسش، یا ابهام یا فشار یا یه مکس. اینا چی هستن؟ اگه باهوش باشی الان فهمیدی اینا چی هن. چون اصلا ویدیوی امروزم بهش ربط داره. این خط زمان ذخیره شده در ناخودآگاه شما هاست. چطوری بفهمم لایه پنهان ناخودآگاهم چه خیانتی رو داره بهم میکنه؟ چقدر داره منو از خواستم دور میکنه؟ چرا بهش نمیرسم؟ چون تو توی ناخودآگاهت، در پس پرده ناخودآگاهت، یک خط زمان ذخیره شده داری و تو مرحله دوم این تکنیک تو خط زمان ذخیره شدت رو پیدا میکنی. مرحله سوم چیه؟ حالا باید بری پاکسازی بکنی خط زمان رو. یعنی چی؟ یعنی یه جمله کلیدی براش میگی. چی میگی؟ جمله رو قبلا گفتم. اینجا هم همون رو استفاده میکنی. این آینده انتخاب من نیست. چرا این رو میگی؟ چون اکثرتون خط زمان رسیدن به خواستتون خیلی طولانیه. اکثرتون پس پرده ذهنتون اینه که نمیشه، نمیرسم، زمان میخواد، فلانی باید فلان کارو بکنه تا بشه، فلان اتفاق باید بیفته، مثلا بانک باید تاییدیه رو بده تا وام رو بگیرم، هر چیزی که هست. خط زمان رسیدن به خواستتون چون خیلی طولانیه، هر چقدر که جمله تأکیدی بگید، فرکانس گوش بدین، براتون کار نمیکنه. برای همینه که باید پاکسازی انجام بدید. برای همینه که تو مرحله سوم که دارید پاکسازی میکنی، جمله کلیدی اینه که این آینده انتخاب من نیست. و ازت میخوام تصور بکنی اون مسیره، هر اون چیزی که هست، مثل یک مه محو شده، کنار رفته. تو آینده رو عوض نمی کنیم. ما اینجا جادو نمی کنیم. کاری که انجام میدیم چیه؟ آینده غلط رو میایم لغو میکنیم. و این دقیقاً همون جاییه که قانون جذب دوباره شروع میکنه براتون کار کردن. حالا مرحله چهارم چیه؟ تعریف خط زمان جدید بدون خواسته است. این بخش خیلی مهمه. یعنی چی؟ یعنی تو به هیچ وجه حق نداری توی این مرحله به خواستت فکر بکنی. پس چیکار میکنیم؟ فقط یک حس ایجاد میکنیم. مثل چی؟ خواستم نزدیکه. خواستم سبکه. ساده است. بدون مانع است. پس میای حس رو ایجاد میکنی. همه مرحله ها رو اگه خواستین چشاتون رو ببندید، چون که تو ویدیوی قبلی خیلی ها درگیر این بودن که چشامون بسته باشه یا باز. شما محتوا رو بچسبید. میان خیلیاتون محتوا رو ول میکنید، میان به یه چیزی میچسبید که اصلا خیلی هم مهم نیست، ولی گفتم چون که یادم بود از ویدیوی قبلی اینجا. بعد از اینکه حس رو ایجاد کردید، میان میگین رسیدن برای من طبیعیه. نه به چه چیزی میرسم، نه چطوری، نه کی. فقط هدف من اینجا اینه که به ذهنتون بقبولونید که این اتفاق کاملا طبیعیه. رسیدن بهش، دستیابی بهش کاملا طبیعیه. اتفاق افتادنش توی زندگیتون طبیعیه، مثل آب خوردنتونه. اینقدر طبیعیه. تشنتون میشه میرید آب میخورید. اینقدر طبیعی. بیرونم گرمه. ببین دارم براتون مثال میزنم و خیلیاتون گوش نمیدید به مثالای من. بیرون گرمه، تابستون 40-45 درجه است. با سوپرمارکت فاصله دارم. چند قدم راه میرم، بهش میرسم، یه بطری آب معدنی میخرم. تشنگیم برطرف میشه. این مثالی که زدم مثلا راجع به آب معدنی نبودا، راجع به مشکلاتی بود که سر راهتون میاد. هر چقدرم بدونم هوا گرمه و من از خونه بیرونم و با خودم از خونه آب نیاوردم، میدونم آقا جان اولین سوپری که ببینم 20 دقیقه که راه برم آب معدنی رو میخرم، تشنگیم برطرف میشه. طبیعیه. یعنی من حتی اگر یه سری مشکلات سر راهم باشه، چون رسیدن به خواستم خیلی طبیعیه، راحت مشکلات رو کنار میزنم و میرسم و اصلا مهم نیست اون مشکلات هستن، چون من تهش میرسم. پس برای همینه بهتون میگم طبیعی بودن خیلی به درد میخوره. حالا مرحله پنجم چیه؟ ویدیو طولانی شد. قفل ارتعاشیه. یعنی ما همیشه بعد از اینکه این کارا رو انجام میدیم، دستمون رو میذاریم روی قلبمون، چند تا نفس آروم و عمیق میکشیم و میگیم این مسیر جدید فعال شده. این کاری که میکنه
مستقیما روی سیستم عصبیتون تاثیر میذاره، روی ساینپس‌ها تاثیر میذاره و یک بحث عمیق نوروساینسه. پس بدون اینکه واردش بشم، مرحله 5 رو اینجوری تموم میکنید. دستتون روی قلب، نفس‌های عمیق و آروم و بعد میگید این مسیر جدید منه یا مسیر جدید من فعال شد و تمام. این تکنیک از بهترین تکنیک هایی هست که اگر درست این 5 مرحله رو انجام بدید در کوتاه‌ترین زمان ممکن جوابتون رو میگیرید. چرا این تکنیک قانون جذب رو فعال میکنه؟ چون قانون جذب آینده ذهنی تو پاسخ میده و تو توی این تکنیک آینده غلط رو پاک کردی، مسیر رو کوتاه کردی، مقاومت زمانی رو حذف کردی. حالا هر تکنیکی که انجام بدی، تصویرسازی، جملات تأکیدی، حس خوب، هر چیزی که تا اینجا بهتون یاد دادم چند برابر قوی تر براتون عمل میکنن. نشونه‌های فعال شدن تکنیک چیه؟ بعد از چند روز ممکنه اینا رو احساس بکنید. حس نزدیک بودن به خواستت بدون دلیل. خیلی وقتها من خودم رو مثال بزنم. من یه چیزی میخوام، منم توی زندگیم خیلی چیزا هستن که احساس میکنم خط زمان رسیدن بهش دوره. خیلی طبیعی هم هست. وقتی که این تکنیک رو انجام میدم یه دفعه الکی خوش میشم. بدون اینکه هیچ دلیل واضحی از رسیدن به اون خواستم داشته باشم اصلا خوش میشم. این همونه. این یعنی اینکه تکنیک براتون داره کار میکنه. وقتی که اون حالت الکی خوشه رو دارید بدون اینکه هیچ گواهی داشته باشید از رسیدن به خواستتون، یعنی اینکه بر ذهنتون غلبه کردید که نیاد از چیزای قبلی که درش بوده استفاده بکنه و به تو گواه اشتباه بده از چیزای قبلی. پس این نکته خیلی نکته مهمی هست. حس نزدیک بودن بدون دلیل، آرامش عجیب، دیدن همزمانی‌های کوچیک و تغییر تصمیم‌های ناخودآگاه. این یعنی چی؟ یعنی خط زمان جدید داره خودش رو به شما نشون میده. این تکنیک رو انجام بدید. لطفاً دیگه هم از من نپرسید کدوم تکنیک اگر بخوای بگی سریعتر از همه کار میکنه، چون من دارم برای همه اینا ویدیو میسازم و وقتی میپرسید یعنی اینکه ویدیوها رو دنبال نمیکنید و ازتون خواهش میکنم ویدیوها رو ببینید و ما سریعتر از این تکنیک نداریم. هر زمانی توی زندگیتون به جایی رسیدین که هیچی کار نکرد، باید بدونید به خاطر اینه که پس پرده ذهن ناخودآگاه من یه قفلی وجود داره که میگه زمان رسیدن به خواسته از دسترس من خارجه، چون اون خیلی دوره، بدون اینکه شما متوجهش بشید. مثل همیشه اگر حال حوصله داشتید بعد از دیدن ویدیو یه نفرتون لطف بکنه مراحل رو بنویسه، من پینش میکنم و خیلی ها میتونن ببینن و بهشون کمک میکنه. حتما ویدیو رو لایک بکنید و اگر خواستین با بقیه به اشتراک بذارید. هر چقدر که فیدبکتون زیر این ویدیو بهتر باشه من هم براتون تکنیک های بهتری رو میارم و ویدیوهای مفیدتری رو راجع به این موضوعات میگیرم، چون میدونم این موضوعات رو خیلی دوست دارین. پس تا ویدیوهای بعدی، خداحافظ.